سلام آقا. خوبی؟ سلامت باش. ممنون. سلام. سلام خانم فریده. سلام خانم فریده خوبی؟ سلام. بفرمایید. ممنون. خواهش می‌کنم. خواهش می‌کنم خانم فریده. سلام کنید. خواهش می‌کنم. آقا احمد. بخش امروز هم سیتی تخته نوردم ولی رشته چند چردم گفتم از تخته بیام سیتو شاخ زیاد کار باش نبود. نه ما یه چند رو وقت کار داریم دیوال دوم بالا کنم. بله گفتم نه نسونم هزینهش بالا بی رای چه به چل حس رفیقم احترام تش تخته مدت قرض بجان به آمد سیتو دست در نکنی. چه باز بگیمش. تشکر. بله چه دن نخواه خرزلی چی باشی دست در نکنی. سه دنه دست در نکنی. سه دنه ما بعد اون دیوار چوب بلندی نتونستیم کار کنیم. بله رفتیم اما اصلاح کردیم. بله کار خوبی شد. تا خود سنگ جمع کنیم الان وقت بودیم. سنگین ما چه؟ چرا فردا سیتی آرامش امروز کار داشتیم باش یک کار شده بود میکنیم فردا حتما سیتی آرامش دست در نکنی. سه دنه خواهش خیلی ممنون.
مشکل خالی که ما مشکل خالی که این پای نهالن آیسا تخته ها بتونین روشو بله با خالی شد. الان یه 2 روز ده بارون نمیاد فکر کنم دیگه نیاز او داشتم. بله دست تا پاش هم پاشینی بدی چه بزن پاشو بفهم باشه خیلی ممنون نوش جون. یکم پاشو الله خیلی نیتی تو خیلی نه خالی توی بدیه میزن مسافر مسافر باشه خیلی ممنون.
ده و شیلنگ بیا تا من میبینیم که بیا Yağmur yağıyor, şarjı düşüyor. Teşekkürler. به نام میگه تا آبی آمنش تا یه طرف بعد جان تا خالی و بوم و خالی پالش این پاک کرد
بازم آخه بیا. حساب فرما باش بریم. همه میای بخوای بیا یه تاریخ شد لامو بیام هست نه اتاقم بیان فلوتو بیا امریکا نمیزنش کن آسا بفهم خیلی من آسا نشکنم بفهم آقای باش خیلی من دست در نکنید سری در نکنی خواهش کنم مجلس بیننده لکمه تو شد
خیلی ممنون. تشکر و بیننده عزیز. خیلی ممنون. خواهشی